پس از آنکه همگان در محل قدیر خم اجتماع کردند، پیامبر اکرم 4 نفر از اصحاب خود، یعنی مقداد و سلمان و ابوذر و عمار را فرا خواندند و به آنان دستور دادند تا به محل درخت کهنسال که در 1 ردیف کنار هم بودند بروند و آنجا را آماده کنند. آنها خارهای زیر درختان را کندند و سنگهای ناهموار را جمع کردند و آنجا را جارو زدند و آب پاشیدند. سپس شاخه های پایین آمده درختان را که تا نزدیکی زمین آمده بود قطع کردند. بعد از آن در فاصله بین 2 درخت روی شاخه ها پارچه ای انداختند تا سایبانی از آفتاب باشد و آن محل برای برنامه 3 روزه‌ای که حضرت در نظر داشتند کاملا مساعد شد. سپس در زیر سایبان سنگ‌ها را روی هم چیدند و از رو اندازهای شتران و سایر مرکب‌ها کمک گرفتند و منبری به بلندی قامت حضرت ساختند و روی آن پارچه‌ای انداختند. منبر را طوری برپا کردند که نسبت به جمعیت در وسط قرار بگیرد و پیامبر هنگام سخنرانی مشرف بر مردم باشد تا صدای حضرت به همه برسد و همه او را ببینند. با توجه به کثرت جمعیت، ربیعه را که صدای بلندی داشت انتخاب کردند تا کلام حضرت را برای افرادی که دورتر قرار داشتند تکرار کند تا مطالب را بهتر بشنوند. ظهر هنگام انتظار مردم به پایان رسید و منادی حضرت ندای نماز جماعت داد. مردم از خیمه ها بیرون آمدند و مقابل منبر جمع شدند و صفهای نماز را مرتب کردند. پیامبر نیز از خیمه خود بیرون آمدند و در جایگاه نماز قرار گرفتند و نماز جماعت را اقامه فرمودند. بعد از آن مردم ناظر بودند که پیامبر از منبر قدیر بالا رفتند و بر فراز آن ایستادند. سپس امیرالمؤمنین علیه السلام را فرا خواندند تا بر فراز منبر در سمت راستش بایستد. قبل از شروع خطبه امیرالمؤمنین علی علیه السلام بر فراز منبر 1 پله پایین تر در طرف راست حضرت ایستادند و دست پیامبر بر شانه آن حضرت بود. سپس آن حضرت نگاهی به راست و چپ جمعیت نمودند و منتظر شدند تا مردم کاملا جمع شدند. زنان نیز در قسمتی از مجلس نشستند که پیامبر را به خوبی می دیدند. پس از آماده شدن مردم، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله سخنرانی تاریخی و آخرین خطابه رسمی خود را برای جهانیان آغاز کردند.
با در نظر گرفتن این شکل خاص سخنرانی که دو نفر بر فراز منبر ایستاده اند و بیش از 120 هزار بیننده آن مبلغ اعظم را می نگرند، به استقبال سخنان حضرت خواهیم رفت. دقت در این نکته لازم است که اجتماع 120 هزار نفری برای یک سخنرانی و در مقابل یک خطیب که همه بتوانند او را ببینند، در دنیای امروز هم مسئله غیر عادی است. تا چه رسد به عصر بعثت که در گذشته 6000 ساله انبیا تا آن روز هرگز چنین مجلس عظیمی برای سخنرانی تشکیل نشده بود.